با سلام و ارادت خدمت یک و یک شما خوبان و عزیزان، خوش آمدین به یکی از ویدیوهای گرامر یا دستور زبان انگلیسی. و در این مبحث قرار است که ما Adjective Clause و یا قضیه وصفی را مبحثش را زیر ذره بین بگیریم و بحث کنیم در موردش. و قابل یادآوری است که این بخش گرامر یا دستور زبان انگلیسی شامل سطح ادوانس یا سطح عالی و پیشرفته گرامر میشه. انشاءالله که تا آخر ویدیو با ما باشین و تمام موضوعات مرتبط با Adjective Clause را بیاموزیم. خب قبل از اینکه ما روی مبحث Adjective Clause بحث کنیم، خوب است که یک مرور شود و یادآوری شود این که کلاز را ما در موردش ویدیو قبلی ثبت کردیم و جلسه درسی داشتیم. میتونید شما در پلیلیست گرامر یا دستور زبان سطح پیشرفته راجع شوین و اونجا شما میتونید که در مورد کلاس بفهمین، انواع کلاس بفهمین و معلومات مقدماتی که بسیار نیاز است پیش از اینکه این ویدیو رو ببینیم او ویدیوها باید تماشا شود. خب ما روی Adjective Clause یا قضیه وصفی بحث میکنیم. کلاس گفته بودیم که گروهی از کلمات مرتبط هستند که مبتدا و خبر داشته باشه، فاعل و فعل داشته باشه حداقل. یعنی در کل همین جملات رو که میگیم جمله خودش در نحوی کلاس گفته میشه. خب Adjective Clause چی است؟ خب خود Adjective رو میفهمیم، صفت در کل توصیف کردن، معلومات دادن در مورد یک اسم، ضمیر و یک چیز وظیفه‌اش است. و Adjective Clause هم است، فقط تفاوتش است که Adjective یک کلمه است ولی Adjective Clause یک جمله است، خودش مثل یک صفت کار میکنه. مثلا تعریفش اینجاست: It modifies nouns, pronouns and sentences. Adjective Clause که است اکثر اسمها را توصیف میکنه، در مورد اسم معلومات بیشتر میده، بعضا هم ضمایر و بعضا هم جملات کامل را توصیف میکنه، در موردش معلومات میده. خب برای که ما بهتر و خوبتر بفهمیم Adjective Clause را، خوب است این جمله را ما یک بار بخوانیم. The teacher is quite patient. استاد بسیار صبور است. مثلا در مورد در یک مکتب، در یک اکادمی، در یک جای علمی در مورد اساتید صحبت میشه. باز میگی استاد صبور است. کدام استاد؟ باید مشخص بسازیم. میتونیم با صفت مشخص بسازیم، یک صفتی که او استاد را از دیگر اساتید جدا بسازه. مثلا میگیم the tall، یا مثلا میگیم the young، یا مثلا میگیم the old. استاد جوان بسیار صبور است. مثلا شما چند استاد داریم، یکیش بسیار جوان است، میگیم استاد جوان بسیار صبور است. یعنی مشخص شد، یک کمی معلومات بیشتر در مورد تیچر میده. و اینا که از صفت است، یعنی صفت گفتیم اسم معلومات بیشتر میده. مثلا میگیم که the young teacher is quite patient. استاد جوان بسیار صبور است، مشخص شد. و اما Adjective Clause همین قسم هست ولی فقط یک کلمه نیست، مثل ازی که young، جوان یا tall. خودش جمله است، مثل یک صفت عمل میکنه. مثلا میگیم the teacher is quite patient. بعض وقتا در فارسی قسمی میگیم استادی که جوان است، یا میگیم همان استادی که جوان است بسیار صبور است. The teacher who is young که استادی که جوان است بسیار صبور است. این مشخص شد. بعض وقتا میگیم استاد جوان بسیار صبور است، بعض وقتا میگیم استادی که جوان است بسیار صبور است. که جوان است این خودش یک جمله است، who is young clause است و این به خاطر ازی آمده که در مورد استاد معلوماتی بیشتر بده. بازی میگیم Adjective Clause. خب و همچنان جمله بعدی را داریم که ممکنه قسمی باشه، با یک جمله دیگه مشخص بسازیم که کدام استاد را ما میگیم که بسیار صبور است. The teacher who teaches English is quite patient. استادی که انگلیسی درس میده بسیار صبور است. مثلا میگه کدام استاد رو تو میگی؟ تو میگی همون استادی که انگلیسی تدریس میکنه. The teacher who teaches English is quite patient. اصل جمله قسمی است. در جمله بالا فاعل the teacher است، فعلش است is quite. این در بین جمله اضافه شده. میگیم استادی که جوان است بسیار صبور است.
اینجا سابجکت ما در این جمله the teacher است و فعلش هم is است. The teacher is quite patient. این جمله در بینش اضافه شده. مثلا میگیم استادی که انگلیسی تدریس میکنه، ممکن دیگه زمان باشه میگیم استادی که انگلیسی تدریس میکرد بسیار صبور است یا صبور بود و زمانهای مختلف. Who teaches English این میشه adjective clause. و مثلا میگه who taught English که انگلیسی تدریس میکرد. خب این از این باشه. دیگه مثال میگیم با خاطر که adjective clause بهتر بفهمیم. The day اگر بگیم the day is wonderful، روز بسیار خوب است، جالب است، دلچسب است. کدام روز؟ میتونیم که با یک صفت دیر مشخص کنیم. مثلا the sunny day is wonderful، روز آفتابی چیست؟ جالب است، خوب است، دلچسب است. اما میتونیم با یک جمله اینو مشخص تر بسازیم. مثلا اینجا میگیم the day which is sunny is wonderful، روزی که آفتابی است بسیار جالب است. Which is sunny adjective clauses. اصل جمله که بود the day is wonderful. این آمد مشخص ساخت که ما منظور ما کدام روز است. کدام روز؟ روزی تولد، روزی آفتابی، روزی بارانی، چه رقم روز برای ما جالب است. The day which is sunny is wonderful. و این رو باز میخوانیم حالی بعدن که who به اینجا چه قسم استفاده شد، which اینجا چطور استفاده شد، این هم به معنای کی است، این هم به معنای کی است. باز میخوانیم که who برای شخص استفاده میشه، which هم برای اشیا و چیزها. و یک نکته آخری که میخوایم برای شما بحث برسانم این که adjective clause در بعض جاها به نام relative clause هم شناخته میشه. adjective clause، relative clause، این نکته باید ما باشه. در قسمت بعدی ویدیو با ما همراه باشین تا اینکه بحث عمیق‌تر روی adjective clause و چگونگی ساختار adjective clause بحث داشته باشیم. دنبال کنین ما را. دوباره خوش آمدین به قسمتی از ویدیوی adjective clause. در این بخش ما می‌خوایم که بفهمیم که adjective clause به خاطر چی است. گفتیم adjective clause به خاطر توصیف و معلومات دادن در مورد یک اسم ضمیر و گاهن برای جمله استفاده میشه. و همچنان ما بعض وقتا دو جمله میگیم اما با استفاده adjective clause میتونیم اون رو در یک جمله با هم یک جا کنیم. مثلا میگیم The teacher is my brother. استاد برادرم است. He teaches English. او انگلیسی تدریس میکنه. اما میتونیم بسیار ساده بگیم استادی که انگلیسی تدریس میکنه برادرم است. مثلا بس مکتب است. میگه کدام استاد برادر است؟ میگه من استادی که انگلیسی تدریس میکنه برادرم است. The teacher who teaches English is my brother. Adjective clause یک قسمت است. و همین خاطر است که relative clause هم میده. قضیه موصلی که ارتباط میده دو جمله را. یا مثلا میگه my friend is very polite. دوستم بسیار مؤدب است. He works in a bank. He works in a bank. در یک بانک کار میکنه. اما میتونیم که بسیار ساده بگیم دوستم که در بانک کار میکنه بسیار مؤدب است. My friend who works in a bank is very polite. Who works in a bank? Adjective clauses. جمله بعدی رو میگیم. The computer works fast. کامپیوتر سریع کار میکنه. The computer works fast. It is on the desk. It is on the desk. در بالای میز است. این قسم بسیار ساده گفته میتونه. کامپیوتری که در بالای میز است بسیار سریع کار میکنه. The computer which is on the desk works fast. این adjective clause میتونه که دو جمله که جدا جدا است در یک جمله یک جا کنه و یک جا استفاده شود. در این بخش ویدیو قرار است که در مورد انواع adjective clause بحث بکنیم. خب adjective clause با دو نوع است. یک نوعش essential adjective clause، restrictive adjective clause یا هم identifying و یا هم defining میگه. بسیار نام زیاد داره. کلش ذکر کردیم بخاطر که ممکن در بعضی کتاب‌های درسی و بعضی ویدیوهای آموزشی دیگه یا ممکن اساتید به نام‌های مختلفی داده باشن و گیج کننده نباشه. تمام نام‌هاش ما ذکر کردیم. یکی essential adjective clauses، restrictive، identifying، defining و یکی هم non-essential non-essential یا non-restrictive، non-identifying adjective clauses و یا هم modifying adjective clause بهش میگه. دو نوع. این نوع اولش است مکمل و یک نام پیشوند نام که در پیشویش اضافه کنی نوع دومش میشه. essential adjective clause یا قضیه وصفی ضروری الزامی.
نان اسنشال یعنی غیر ضروری. ما دو رقم adjective clause داریم، یکی adjective clause ضروری و غیر ضروری، یا هم بگیم مشخص کننده یا غیر مشخص کننده، که در انگلیسی مشخص کننده یا ضروریش essential, restrictive, identifying یا defining adjective clause میگه، و اونایی که غیر مشخص کننده است و غیر ضروری است non essential, non restrictive, non identifying یا هم modifying adjective clause برش میگه. دو نوع adjective clause داریم. خب بریم در این مثال بفهمیم که منظور ما از adjective clause ضروری و غیر ضروری چیست. مثال اول میگیم که the subject which is hard can be confusing. مضمونی که سخت است میتونه گیج کننده باشه یا مبهم باشه. adjective clause کدام قسمت است؟ بله which is hard که سخت است. خب اگر اینطوری بگیم که مضمون میتونه گیج کننده باشه، کدام مضمون؟ اینو مشخص کرده بر ما which is hard. آیا این معلومات اینجا ضروری است؟ بله تقریبا ضروری است، به خاطری که اگر اینمی جمله نباشه این جمله کمکی مبهم مشخص نمیشه که کدام مضمون. اینا رو باز این منظور گرفته میشه مضمونی که سخت است میتونه گیج کننده باشه. The subject which is hard مضمونی که سخت است میتونه گیج کننده باشه، مبهم باشه. این یک معلومات تقریبا ضروری بود اینجا. اما در مثال بعدی میگیم the math subject مضمون ریاضی. وقتی که مضمون ریاضی گفتیم دیگه مشخص شد. مثلا میگیم مضمون ریاضی میتونه گیج کننده باشه. اما یک معلومات اضافی دیگه میگیم مضمون ریاضی که سخت است میتونه گیج کننده باشه. مضمون ریاضی مشخص کردیم که سخت است، یک معلومات اضافی شد. اینو میگن non essential, non restrictive or non identifying و یا هم modifying adjective clause. این اولیش باز این قسمت این adjective clause رو میگه essential adjective clause یا هم restrictive adjective clause و یا هم identifying adjective clause و یا هم defining adjective clause برش میگه. این دومی چون یک معلومات اضافی است این میگه non essential یا non restrictive و غیره، یا هم modifying adjective clause برش میگه. این اگر پس هم کنیم مشکل نداره. مثلا میگیم the math subject can be confusing. مضمون ریاضی میتونه مبهم و گیج کننده باشه. خب این معلومات اضافی شد. باز فرقش چی است؟ در non essential یا non restrictive یا non identifying که اون نوع دومیش است، در نوع دوم adjective clause معمولا در دو طرفش کامه اضافه میشه. این کامه نداره، این کامه داره. مشخص کننده که باشه کامه نداره در دو طرف adjective clause، و غیر مشخص کننده اگر یا معلومات اضافی باشه باز در دو طرف کامه داره. خب عزیزان از این بخش خلاص شدیم. در بخش بعدی ویدیو میم یک چیز قابل یادآوری است که بحث را ما خواستیم که دانه به دانه بر شما برسانیم. ویدیو ممکن طولانی باشه، صبر و حوصله‌مندی شما را خواهان هستیم. ان شاءالله که تا خیر ما را دنبال بکنید و بحثی adjective clause را به صورت کامل فرا بگیرید. در این بخش ویدیو قرار است که ما در مورد کلماتی که adjective clause را میسازند بحث بکنیم و بفهمیم. خب با کلماتی که معمولا ما میتونیم adjective clause را بسازیم اینا هستند who, that, which, whom, whose, when, where. با این کلمات میتونیم adjective clause را معمولا بسازیم. خب who عکس تمام اینا معمولا که معنا داره، فقط تفاوت دارن در کاربرد. ایکه who معمولا برای اشخاص استفاده میشه یا برای افراد. مثلا میگیم the man who, the person who, the woman who, my friend who. دوستم که، او مردی که، او خانمی که، او شاگردی که. who استفاده میشه. which برای اشیا استفاده میشه. مثلا میگیم کامپیوتر که، موتر که، کتاب که. مثلا میگیم کتاب که در بالای میز است از ماست. کتابی که which استفاده میشه. و دیگه ای که that برای اردوش استفاده میشه. هم برای اشیا استفاده میشه، برای اشخاص. that مثلا گفته میتونیم the person that یا the computer that. تفاوتش چی است که معمولا who بیشتر در انگلیسی نوشتاری استفاده میشه و that در spoken بیشتر استفاده میشه برای اشخاص. the person that, the person who عرف هم استفاده میتونی، ولی اکثرا زیادتر who در نوشتاری بیشتر شاید استفاده میشه. و همچنان that نسبت به which کرده در انگلیسی فعلی زیادتر استفاده میشه در speaking that برای اشیا.
the computer that. The computer that. The book that. کتابی که در بالای میز است. The book that is on the desk. Which is on the desk. هر دو صحیح است. خب در تفاوتی زیاد ندارم. میتونیم که برای اشیا و اشخاص that استفاده کنیم. و دیگه ای که whom هم برای افراد استفاده میشه. who و whom هر دوش برای افراد استفاده میشه. و فرقش فقط است که who معمولا برای فاعل استفاده میشه. whom برای مفعول که ما اینجا تشریح میکنیم. whose هم برای حالت ملکی استفاده میشه. مثلا میگیم حالت شین ملکی که است الف شین. مثلا میگیم کامپیوتری که رنگش، شخصی که برادرش، صنفی که دروازیش. ساده. whose استفاده میشه و این برای زمان و where هم برای مکان یا جای. خب معمولا who that which ارسیشن خوب کی معنا داره، فرقاش هم فهمیدیم که who برای اشخاص، that برای اشخاص و اشیا، which برای اشیا معمولا و برای حالت فاعل استفاده میشه. و who و whom برای مفعول استفادهش نمیکنه، that هم برای مفعول استفادهش نمیکنه. یعنی ما who را هم میتونیم که برای مفعول استفاده کنیم. خب چه قسم؟ منظور فاعل مفعول چیست؟ مثلا میگیم شخصی که انگلیسی تدریس میکنه مهربان است. میگیم او شخصی که انگلیسی تدریس میکنه مهربان است. او شخصی که انگلیسی تدریس میکنه اینجا این مفعول است یا فاعل است؟ فاعل است. چون تدریس کسی که تدریس میکنه فاعل است. The man who teaches English. Who teaches English. اینجا نمیتونیم که استفاده کنیم the man whom teaches English. خب و جمله بعدی داریم the man who you teach English. یا مثلا میگیم the man whom you teach English. او مرد را که شما انگلیسی تدریس میکنین، اینا یه حالت مفعول است. این مرد تدریس نمیکنه، شما او را تدریس میکنین. او مرد را که شما تدریس میکنین بسیار مهربان است. به اینجا این به حالت مفعول است. این مرد باز برای شما whom استفاده میکنیم اکثرا و همچنان میتونیم که who استفاده کنیم. who استفاده کنیم که در حالت spoken معمولا حتی برای مفعول هم who استفاده میشه. مثلا میگیم the man who you teach English is kind. مردی را که شما انگلیسی تدریس میکنین چه مهربان است. who you teach English is very kind. خب اینجا فرق who بود. who معمولا برای فاعل استفاده میشه. مثلا میگیم شخصی که شما را ملاقات میکنه، شخصی که کار میکنه، اینجا باید who استفاده شود. اما یک زمان میگیم شخصی را که شما ملاقات میکنید، شخصی را که علی ملاقات کرد یا میکنه، اونجا چون مفعول است باز whom استفاده میشه. معمولا میتونید باز who هم استفاده کنید که حتی در spoken English با جای who بیشتر استفاده میشه. خب و در جای از اینا میتونید that هم استفاده کنید. مثلا میگید the man that teaches English is kind. شخصی که، مردی که انگلیسی تدریس میکنه. یا مثلا the man that you teach English. مردی را که شما انگلیسی تدریس میکنید the man you teach English is kind. خب گیج کننده نشود، بسیار ساده. whom that به معنای که حالت مفعول فاعل استفاده میشه. فقط این whom به مفعول فقط استفاده میشه. مثلا باز بعد از whom باید فاعل باشه حالت مفعولی. مثلا میگیم the man whom you teach, the man whom you helped. مثلا این مرد را که شما کمک کردید the man whom Ali helped. مرد را که علی کمک کرد. در حالت فاعلی باز اینجا باز دیگه ضمیر کار نیست. مثلا میگیم the man who teaches English, the man who helps. مردی که کمک میکنه the man who helped me, the man who helped me. شخصی که مرا کمک کرد. این قسم استفاده میشه. خب دیگه میگیم که مثال بعدی the computer which or that works fast is on the desk. کامپیوتر که تیز کار میکنه در میز است، بالای میز است. مثلا میگه کدام کامپیوتر تیز کار میکنه؟ تو میگه اون کامپیوتری که در بالای میز است تیز کار میکنه. The computer which works fast is on the desk. یا the computer that works fast is on the desk. که adjective clause ما which و that یک قسمت است که فرق هم نداره برای اشیا which و that استفاده میکنیم. خب ما تا اینجا فهمیدیم که who برای اشخاص استفاده میشه و معمولا برای فاعل و مفعول. that برای اشیا و اشخاص برای حالت فاعل و مفعول. which برای اشیا معمولا استفاده میشه برای حالت فاعلی. whom برای اشخاص استفاده میشه برای حالت مفعولی. whose حالت ملکی نشان میده. when برای نشان دادن زمان استفاده میشه. where برای مکان. تا اینجا فهمیدیم. خب فقط یک تفاوتی که that برای اشیا و اشخاص استفاده میشه، در یک حالت that استفاده نمیتونیم.
در non-identifying adjective clause یا قضیه وصفی غیر مشخص کننده یا non-essential، یعنی همون قضیه وصفی که اضافی بود بین دو کامه میامد، در اونجا باز اگر برای اشخاص اشیا بود that استفاده نکنیم، برای اشیا which استفاده کنیم، برای اشخاص هم who. مثلا میگیم the black computer کامپیوتر سیاه which is میبخشید اینجا یک از مانه the black computer which is on the desk، کامپیوتر سیاه. مثلا چند کامپیوتر است، میگه کدام کامپیوتر تیز کار میکنه، تو میگی کامپیوتر سیاه تیز کار میکنه. این که میگه کامپیوتر سیاهی که در بالای میز است، یک معلومات اضافی شد. خب the black computer which is on the desk، این non-essential adjective clauses در طرف کامه ماده. در اینجا باز that استفاده نمیکنه که بگیم the black computer that is on the desk works fast. و مثال بعدی teacher Kareem who is my brother teaches English. خب teacher Kareem که گفتیم استاد مشخص شد، نامش مشخص شد. این معلومات اضافی است. مثلا میگیم استاد کریم که بیادرم است، انگلیسی تدریس میکنه. Who is my brother؟ در اینجا باز معمولا that استفاده نمیشه که بگیم the teacher Kareem that is my brother. اگر این non-identifying نمی بود، اگر این مشخص کننده می بود، باز وقت ما میتونستیم that و یا who استفاده کنیم. خب خلاصی که that هم برای اشیا و اشخاص استفاده میشه، منتها در قضیه وصفی غیر مشخص کننده استفاده نمیشه. این بود از این بخش ویدیو هم طولانی شده. بازم یادآور میشم که بسیار دلچسب این ویدیو را شما دنبال بکنید که این درس کاربردی را تا آخر فرا بگیرید. دوباره خوش آمدید. مثالای بیشتر در مورد who that which اینجا نوشته شده که بهتر بفهمیم. خب مثال اول the man who یا whom I saw was Ali، شخصی که من دیدم علی بود. یعنی برای حالت مفعول، اینجا حالت مفعولی است، کسی که دیدم مفعول است. The man who I saw هم گفته میتونیم، whom I saw هم گفته میتونیم. اگر فاعل می بود فقط who استفاده میتونست. مثلا اگر میگوید مردی که مرا دید، the man who saw me باز whom استفاده نمیتونست. برای حالت مفعول who و whom استفاده میتونیم. The man who یا whom I saw was Ali. و یا هم میتونیم بگیم the man that I saw was Ali. و یا هم میتونیم that whom بیخی استفاده نکنیم. البته در حالت spoken بیشتر این حالت هست. The man I saw was Ali. حذف میتونیم هیچ ذکر نکنیم. در spoken English قسم استفاده میشه. مثال بعدی the movie which we watched، فیلمی که ما تماشا کردیم was boring، خسته کن بود. و یا هم میتونیم بگیم the movie that we watched was boring. گفتیم که that برای اشیا استفاده میشه، اینجا برای شخص استفاده میشه، اینجا برای شیء. یا هم میتونیم حذف کنیم that which را بگیم the movie we watched was boring، فیلمی که ما تماشا کردیم خسته کن بود، اینجا حذف کردیم. یا علامه را آوردیم به خاطر ذکر، یعنی میتونیم که هیچ ذکر نکنیم relative pronoun را. خب اما در یک حالت حذف نمیتونیم who that which whom و یا همین کلمات ضمایر مؤثری را. در کدام حالت؟ در حالت فاعلی. مثلا میگیم the man who teaches English is the man who teaches English is my brother. شخصی که انگلیسی تدریس میکنه بیادر است. who اینجا حذف نمیشه، باید باشه. مثلا گفتن نمیدونم the man teaches English is my brother. اما اگر حالت مفعولی می بود، مثلا میگفتیم شخصی را که شما انگلیسی تدریس میکنید، شخصی را که علی انگلیسی تدریس میکنه، علی خودش تدریس میکنه، فاعل است. اگر هو اینجا حالت مفعولی می بود باز حذف میتونستیم، مثل که اینجا بود. مثال بالا دیگه مثال the computer which works fast، کامپیوتر که سریع کار میکنه، اینجا حالت فاعل است. کامپیوتر که کار میکنه، کامپیوتر بیام سر خودش است، فاعل است. the computer which works fast is mine. و اینجا نمیتونیم که حذف کنیم which را بگیم the computer works fast is mine. خب در کل who برای اشخاص، that برای اشخاص اشیا، which برای اشیا استفاده میشه، whom برای اشخاص حالت مفعول استفاده میشه و در حالت مفعولی میتونیم که who that which را حذف کنیم در حالت مفعولی. یعنی در این حالت باشه که مثلا بگیم که شخص را که شما تشویق کردید، این حالت مفعولی است، اینجا حذف میتونیم whom را. اما اگه تو باشه شخص که شما را تشویق کرد، the man who encouraged you، باز در اونجا حذف نمیشه. در حالت مفعولی میتونیم که who that which را حذف کنیم، اما در حالت فاعلی حذف نمیتونیم.
و حالا رسیدیم به کلمه whose، استفاده whose. خب who رو فهمیدیم، that، which، whom، whose. whose برای نشان دادن ملکیت استفاده میشه. مثلا ما در فارسی اش یا شینی تنهایی داریم. مثلا میگیم شخصی که پدرش، صنفی که دروازیش، موتری که مثلا پلیتش، شرکتی که رئیسش. whose استفاده بسیار ساده گفته داریم. مثلا مثال the student whose father is a liar. شاگردی که پدرش وکیل است studies hard، بسیار سخت درس میخوانه. مثلا میگیم همون شاگردی که پدرش وکیل است بسیار سخت درس میخوانه. The student whose father is a liar studies hard. مثال بعدی I saw the student، من شاگرد دیدم. کدام شاگرد؟ I saw the student whose father is a liar. این در حالت میتونه استفاده شود بعد از اسم آمده. اینجا بعد از اسم آمده، اما در حالتی در آخر جمله I saw the student whose father is a liar. مثال بعدی the person whose car I bought، شخصی را که موترش من خریدم is very rich، بسیار پولدار است. اما شخصی را که من موترش را خریدم بسیار پولدار است. The person whose car I bought is very rich. و همچنان whose اکثرا اینطور فکر میشه که whose فقط برای اشخاص استفاده میشه، برای اشیا استفاده میشه. مثلا this is the company whose president is very strict. این اون کمپانی است که رئیسش بسیار سختگیر است. This is the company whose، این اون کمپانی است که رئیسش. This is the company whose president is very strict. یعنی برای اشیا هم استفاده میشه، برای جاها هم. خسته نباشید، بازم خوش آمدید. خب رسیدیم به کلمه when و where. گفته بودیم که when برای زمان استفاده میشه و where هم برای مکان. خب مثالش میگیم The room where I study is small. در اتاقی که من درس میخونم The room where I study is small. و یا هم گفته میتونیم The room in which I study is small. یعنی به جای where میتونیم in which هم استفاده کنیم. In which تمامینه the room which I study. The room in which I study is small. و یا هم میتونیم بگیم The room which I study in is small. این هم از یادتان نرود. یا in which بگو و یا which بگو باز جمله بگو بعدش این بگو. The room which I study in is small. و همچنان میتونیم بگیم که The room that I study in is small. بجای which میتونیم بگیم که The room which I study in یا The room that I study in is small. و یا هم هیچ ما relative pronoun استفاده نکنیم. The room I study in is small. این باید اینجا باشه. The room I study in is small. در اتاق که من درس میخونم خرد است. مثال بعدی از قسمت when. when برای زمان استفاده میشه. مثال I remember the day. کدام روز؟ من روز بیاد دارم. کدام روز را؟ I remember the day when you got married. ما اون روزی که شما ازدواج کردین بیاد دارم. و یا هم میتونیم بگیم I remember the day on which you got married. با جای when میتونیم on which هم استفاده کنیم. و همچنان I remember the day that you got married. میتونیم که that هم با جای when استفاده کنیم. و یا هیچ relative pronoun یا ضمیر مؤثری استفاده نکنیم. When یا on which یا that را. اینطور هم گفته میتونیم I remember the day you got married. I remember the day you got married. این بود از این قسمت ویدیو. میریم به قسمت بعدی. دوباره خوش آمدید. در این قسمت ویدیو در این بخش ما قرار است که بحث بکنیم که adjective clause به حیث مفعول preposition استفاده میشه. بعد از preposition هم استفاده میشه. بسیار مهم است بفهمیم. حتی بعضا به این حالت کسایی که در حالت ابتدایی یا ممکن متوسط است وقتی انگلیسی میخوانن برمیخورن شاید برشان گیج کننده بوده میتونه که چه قسم استفاده شده. خب گپ اول باید این گفته شود که preposition معمولا با relative pronouns whom و which استفاده میشه. با زمای مؤثری یا ارتباطی whom و which معمولا استفاده میشه. خب مثلا to whom, for whom, to which, in which preposition با اینا استفاده میشه. خب مثال اول Ali is the person about whom I'm worried. علی شخصی است که من در موردش نگران هستم. Ali is the person about whom I'm worried.
و یا هم گفته میتونیم at least the person whom I'm worried about. میتونیم about را preposition را در آخر کلاس ذکر کنیم. هم در پیش روی relative pronoun about whom و یا هم داخل کلاس. و یا میتونیم که با جای whom that استفاده کنیم. ما در قسمت اول ویدیو گفتیم که that هم میتونه برای شخص هم استفاده شود. At least the person that I'm worried about. و یا این ذکر نکنیم relative pronoun را بگیم at least the person I'm worried about. فقط ذکر preposition الزامی هست. بعد مثال بعدی می the music to which we listen. خواست کجا میفهمیم؟ سوال خوب اینجا بوده میتونه که چطور which تو استفاده کنیم یا about استفاده کنیم. خب وقتی ما در مورد یک کس نگران هستیم در مورد about استفاده میشه. وقتی ما موسیقی میشنویم تو استفاده میشه. Music, listen to music. خب the music to which we listened was great. موسیقی که ما شنیدیم عالی بود. و یا هم گفته میتونیم the music which we listened to was great. و یا هم that استفاده میتونیم the music that we listened to was great. و یا هیچ relative pronoun ذکر نکنیم the music we listened to was great. و مثال آخری the book in which Louis writes about life is interesting to study. مثال the book in which Louis writes about life در کتابی که علی در مورد زندگی می نویسه is interesting to study. بسیار برای مطالعه جالب است. خب این قسمت هم تمام شد. حدوداً 1 یا 2 قسمت دیگه مانده. صبر و حوصله‌مندی شما را خواهان هستیم. ان شاء الله که این ویدیوها را مکمل منظم تمام قسمت ها را تماشا بکنید تا اینکه این مبحث را به صورت کامل و مفید و مؤثر فرا بگیرید. خسته نباشید. دوباره خوش آمدین به قسمت تقریبا آخری ویدیو. یک قسمت دیگه مانده بسیار مهم او را باز دنبال بکنیم. در این بخش ما در مورد استفاده اصطلاحات مقداری یا کلماتی که برای مقدار است در adjective clause صحبت کنیم. مثلا some of, many of, most of, none of, two of, three of، مثلا half of, both of, few of و غیره. اینا چه قسم استفاده میشه در adjective clauses. مثال I have a lot of friends. من دوست زیاد دارم. I have a lot of friends. من دوست زیاد دارم. Most of whom are young. که اکثرشان جوان هستند. Most of whom. Most of whom میتونستیم بگیم many of whom. A few of whom. که تعداد کمشان جوان هستند. دیگر مثال I bought several books. من چند کتاب خریدم. A few of which. whom استفاده نمیشه دیگر. which بری اشیا استفاده میشه. A few of which were expensive. من چند تا کتاب خریدم که چند تایشان قیمت بود. این از استفاده اصطلاحات مقداری یا صفات مقداری در adjective clauses یا قضایای وصفی. بعد میایم در قسمت دوم که using adjective clause to modify pronouns. استفاده adjective clause برای توصیف کردن ضمیر. ما گفتیم که adjective clause هم اسم توصیف میتونه هم ضمیر را و هم جمله را. یعنی همیشه اسم توصیف نمیکنه. برای معلومات دادن در مورد ضمیر هم استفاده میشه و کل جمله را هم توصیف میکنه که در قسمت آخری ویدیو باز براتون میگیم. خب مثال there is someone خود یک ضمیر است. indefinite pronouns یا ضمیر نامعین است. اگر در موردش نمیفهمید توصیه میکنم که شما ویدیوی parts of speech یا اجزای کلام را ببینید. پلیلیستش کامل اجزای کلام آمده که در اون بخش pronoun حتما ذکر شده و someone indefinite pronoun یا ضمیر نامعین است. there is someone اینجا کسی است who wants to meet you که میخواد شما را ملاقات کنه. there is someone who wants to meet you. someone چون مفرد است باز اینجا یک اس گرفته از زمان حال ساده. there is someone who wants to meet you. who wants to meet you adjective clause است. بعد از چی استفاده شده؟ بعد از ضمیر. یعنی ضمیر معلومات داده. خب دیگه anybody who wants to learn English should be in this class. هر کسی که میخواد انگلیسی بخونه باید در صنف باشه. who wants to learn English یک adjective clause است. بعد از چی استفاده شده؟ anybody یک ضمیر است. anybody who wants to learn English should be in this class. یا مثلا میگی the only person who یگانه شخصی که the only teacher who یگانه استادی که the only مثلا the only friend who یگانه دوستی که یا بعضا با those استفاده میشه یم ضمیر است. those who مثلا میگیم those who went کسانی که رفتن. those who studied کسانی که درس خواندن. those who come
اونهایی که میاین اینا چون جمع است باز در زمان حال ساده فعلی که بعد از who میاد باید جمع باشه. Those who come, those who are, those who were. مفرد استفاده نمیشه که those who is, those who are. خب یه مزی بخش و رسیدیم تقریبا به پایان درس adjective clause یا قضیه وصفی. یک بخش دیگه مانده و به صورت کلی این بحث بسته میشه و رسیدیم به قسمت پایانی درس adjective clause یا قضیه وصفی. خب ما گفتیم که اکثرا قضیه وصفی اسم را توصیف میکنه یا معلومات بیشتر میده و همچنان ضمیر را در کنار او بعضا برای توصیف مکمل جمله هم استفاده میشه. چه قسم؟ خب در این مثال اول سعی کنیم This is the key which I had lost. این کلیدی است که من گم کردم. معمولا adjective clause بعد از کلمه‌ای که توصیف میکنه استفاده میشه. اگر بگیم این کلی است، کدام کلی است؟ معلومات بیشتر داده اما کلی که گم شده. This is the key which I had lost. بعد از اسم استفاده شده. بعضا با خاطر توصیف کل جمله میاد. مثلا میگیم که Ali lost his cell phone. Ali تلفن خود گم کرد. Which saddened me. که مرا غمگین ساخت. چی مرا غمگین ساخت؟ تلفن his Ali چی؟ این کلی وضعیت یا این جمله مرا غمگین کرده. امی وضعیت یا گپ که علی موبایل خود گم کرده. این مرا چی ساخت؟ غمگین ساخت. این معلومات در مورد کل جمله است. دیگه مثال They will come today. آنها امروز خواهند آمد. Which is a good news. که یک خبر خوب است. خب که خبر خوب است. امروز خبر خوب است. آمدن خبر خوب است. آنها خبر خوب است. کل این جمله، کل این گپ، همین وضعیت، همین آمدن اونا خبر چی است؟ خوب است. They will come today. Which is a good news. این همی adjective clause کلش برای توصیف مکمل جمله آمده. و این adjective clause هم برای توصیف مکمل این جمله استفاده شده. خب خسته نباشید. یک بار دیگر یک ویدیوی بسیار مهم در مورد درس adjective clause بود که ما در قسمت اول گفتیم adjective clause را relative clause هم برش میگه. قضیه موصلی، قضیه وصفی معمولا برای توصیف اسم، ضمیر و همچنین کل جمله استفاده میشه و گفتیم دو نوع adjective clause یا قضیه وصفی داریم. identifying داریم و non-identifying داریم یا essential adjective clause و non-essential adjective clause داریم. identifying یا مشخص کننده و adjective clause بود که یک معلومات مشخص یا مهم در مورد یک اسم باشه، ولی non-identifying adjective clause قضیه وصفی غیر مشخص کننده یک adjective clause بود که فقط به خاطر معلومات اضافی میامد و معمولا در دو طرفش هم کامه استفاده میشد و معمولا با who, that, which, whose, where, when میتونیم که ما و همچنان whom adjective clause را بسازیم که who برای اشخاص استفاده میشه، which برای اشیا، that برای اشخاص و اشیا، whom هم برای اشخاص استفاده میشه و when برای زمان استفاده میشه، where هم برای مکان و whose هم برای نشان دادن ملکیت استفاده میشه. سبز و مانا باشید. انشاءالله که ویدیو رو هم خوب تماشا کرده باشین دانه به دانه و لذت برده باشین و یک چیزی رو هم فرا گرفته باشین. موفق باشید.